سلام. یه دو سه روزیه که دات نت 8 منتشر شده و به تبع بلیزر نسخه 8 هم همراه اون منتشر شده و تغییرات خیلی زیادی داشته. من این چند روز داشتم بررسیش میکردم و انصافا یک فریمورک بی‌رقیب شده و خیلی هیجان زدم کرده. بریم که با هم بررسیش بکنیم. تا قبل از دات نت 8 ما دو جور حالت رندرینگ داشتیم. حالت اول بلیزر وب سرور بود که کل کد شما سمت سرور اجرا میشد، تمام عملیات رندرینگ سمت سرور اجرا میشد. به کلاینت به سمت براوزرمون یه دونه ایجنت جاوا اسکریپتی به نام سیگنال آر ارسال میشد و با کاربر در ارتباط بود. یعنی یه کاربر روی دکمه کلیک میکرد میرفت سمت سرور، اون کد مربوط به اون دکمه رو اجرا میکرد و نتیجه رو دوباره می آورد سمت کلاینت نشون میداد. حالت بعدی که توی بلیزر وجود داره حالت وب اسمبلی یا وزم هست. این حالت چطوریه؟ کل کد شما به فرمت فایلی به نام وزم یا وب اسمبلی کامپایل میشه و سمت کلاینت اجرا میشه، یعنی و سمت کلاینت ارسال میشه. یعنی 100% برنامه شما سمت کلاینت ارسال میشه و تمام فایل هایی که نیاز داره، تمام DLL همش سمت سرور اجرا میشه و دیگه 100% همه چیز سمت سرور ارائه میشه. ولی توی بلیزر 8 یک نوع فرمت یا رندرینگ جدیدی اضافه شده به نام SSR یا سرور ساید رندرینگ. فرقش چیه؟ فرقش اینه که 100% کار سمت سرور انجام میشه و سمت کلاینت فقط یک پیج HTML دیگه میبینید کلاینتمون. یعنی نه سیگنال آری وجود داره و نه وب اسمبلی وجود داره و 100% سمت سرور همه چیز انجام میشه. ممکنه بپرسید خب این یه پسرفته، شدن درست بگید، ولی بلیزر یک قابلیت هایی به این مدل اضافه کرده که اون رو یکی از پیشرفته ترین فریمورک های حال حاضر وب قرار میده. میریم با هم بررسیش بکنیم. خب من الان ویژوال استودیو رو به آخرین نسخه یعنی نسخه 17/8 به روز رسانی کردم. الان اینجا ما 3 تا تمپلیت اصلی برای دات نت 8 بلیزری داریم. تمپلیت اصلی ما بلیزر وب اپ هست. تمپلیت های بعدی وب اسمبلی استاندارد و وب اسمبلی امپتی. ما میریم اولی رو با هم توضیح میدیم که چی هستش. اینو که وقتی شما بسازید، میریم جلو. خب اینجا میگه HTTPS داشته باشه یا نه. ببینید اینجا 3 مدل اینتراکتیو برای ما میتونه بسازه. یه دونه حالت سرور که رفتار شبیه بلیزر وب سرورمون هست، یعنی سمت کلاینت یک سروری قرار میده و یک ایجنت سیگنال رو قرار میده و ارتباط اینتراکتیو انجام میشه. یه دونه وب اسمبلی هست که اون هم مثل قبل کل کد شما رو سمت کلاینت میبره و یه دونه حالت جدیدی داره به نام اوتو. اوتو کارش چیه؟ جلوتر توضیح میدیم. یه جورای ترکیب وب سرور و وب اسمبلی هست. من حالت نان میذارم. حالت نان یعنی اون حالت اینتراکتیو نباشه و حالت جدید SSR یا سرور ساید رندرینگ باشه، اون حالت جدیدی که توی بلیزر 8 وجود داره. و بعد میریم به صورت دسته حالتهای دیگر رو تنظیم میکنیم و ازش استفاده میکنیم. اینجا یه مدلی داره اینتراکتیو لوکیشن. توی بلیزر 8 شما میتونید انتخاب بکنید که کدوم کامپوننت از چه مدلی استفاده بکنه و قدرت بلیزر 8 و دات نت 8 اینجاست. یعنی شما یک پیجی دارید مثلا که SSR هست، یعنی 100% سمت کامپوننت داره رندر میشه و سمت کلاینت میاد و توش یک کامپوننتی دارید که میگید حالا اینو برو حالت اینتراکتیو کن، که برای اون کامپوننت میره یه دونه ایجنت سیگنال رو سمت کلاینت میذاره و با کاربر در ارتباط میشه و این خیلی قدرتمند و جالب هست که میریم با هم بررسیش میکنیم. و این تیکه اینکلود سامپل پیج رو میزنم که یه سری پیج سامپل هم برای ما بیاره که رونا بتونیم توضیح بدیم. پس من حالت نان میذارم، یعنی هیچ اینتراکتیوی نداره. اینجا حالت جدید SSR رو میخواد به ما نشون بده. خب من این سایت رو رام میکنم. قابلیت اولی که توی نسخه بلیزر 8 اضافه شده قابلیت انهانس نویگیشن هست. یعنی چی؟ یعنی ببینید اینجا دو تا صفحه داریم ما دیگه، درسته؟ دقت کنید ما الان تو حالت SSR هستیم. ما بلیزر وب سرور و وب اسمبلی رو فراموش کنید. حالت رندرینگ جدیدی به نام SSR که قراره کل پیج ما سمت سرور رندر بشه. من الان اینجا نتورک رو باز کردم. من الان میرم تو پیج ویدر. اینجا نگاه کنید. دوباره میرم تو پیج هوم. ببینید تو پیج
یه جاوا اسکریپتیه که میاد فقط عملیات فچ رو انجام میده. در اصل میاد چیکار میکنه؟ به جای اینکه بره کل HTML رو دوباره لود بکنه، تمام فایل‌ها، تگ‌ها همه رو دوباره لود بکنه، میاد فقط تغییرات رو میره پیدا میکنه و اونو اعمال میکنه. اینطوری دیگه اون حالت سنتی که شما وقتی سایتتون عوض میکنه کل صفحه رو دوباره قرار لود کنه از بین میره. این یکی از مزایاییه که توی SSR اضافه شده. الان من اگه توی المنت هم برم اینجا، بیام اینجا توی مین آرتیکل، اینجا رو نگاه بکنید، من این صفحه رو عوض میکنم، ببینید فقط آرتیکله داره چشمک میزنه و هده، میبینید یه بادی چشمک میزنه. یعنی چی؟ یعنی اون دیو اینا هیچ تغییری نمیکنه، مثلا سایت باره هیچ تغییری نمیکنه، فقط تو نویگیشن میره اون تغییرات رو میاد اعمال میکنه و کل سایت رو دوباره لود نمیکنه. این یکی از ویژگی های انهانس نویگیشن در بلیزر 8 است. حالا اگه بخوایم غیر فعالش بکنیم چی کار بکنیم؟ گاهی وقتا شما به هر دلیلی میخواید غیر فعالش بکنید، کافیه برید یه تگی بزنید. الان من نو منیو اینجا رو پیدا بکنم، مثلا میخوام توی ویدر غیر فعالش بکنم، توی پیج ویدرمون اینجا پیدا میکنیم. اینجا کافیه یه تگی بزنید به نام دیتا enhance nav مساوی است با false. الان من این حالت enhance navigation رو غیر فعال کردم و هر موقع کسی تو پیج ویدر من بخواد بره دیگه کل سایت دوباره رندر میشه و دوباره براش ارسال میشه. اینجا رو نگاه بکنید، این المنت های من دیگه اوکی. این نتورک، میرم تو ویدر، ببینید کل سایت دوباره براش لود شد. اما قابلیت دوم چیه؟ من بذارید اول یه این انهانس نویگیشن زیاد مهم نیست، من اینو دوباره درست بکنم. خب قابلیت دوم، من اول سناریوشو پیاده سازی بکنم ببینید چه مشکلی رو حل میکنه. اینجا ما یه پیجی داریم به نام هوم دیگه، درسته؟ یه کد بیهایندم براش میذاریم، کد. فرض کنید من یک حلقه ای دارم، یک کانتر دارم، مثلا اینت کانتر مساوی است با 0. یه حلقه دارم for تو متد نیستم دیگه، توی آن اینشیالایزم میام یه حلقه درست میکنم for 10 تایی کانتر رو هی زیاد میکنم. هر موقع زیاد کردم یک بار دیلی میکنم، تست دات دیلی 1000 ثانیه دیلی، 1000 صدم ثانیه، 1 ثانیه دیلی میکنم. در حالت SSR همونطور که بهتون گفتم من اینو میکنم 5 اول، من اینو راه میکنم. به نظر شما الان چه اتفاقی میفته؟ من اینجا جای هوم میزنم hello world، اینجا یه دونه h1 میذارم، کانتر اینجا میذارم، کانترمون رو میذاریم اینجا. به نظر شما الان چه اتفاقی میفته؟ تو حالت SSR هستیم ما، بلیزر نسخه 8 رندر فول سمت سرور. این سایت ثبت میکنه که 100% سمت سرور رندر بشه و بعد نتیجه رو داره میاره دیگه، درسته؟ من اینجا زدم 5 دیگه، درسته؟ اینجا زدم 5 تا 5 میره، برای هر سری هم 1001 ثانیه صبر میکنه. پس در نتیجه 5 ثانیه باید کاربر صبر بکنه تا نتیجه رو ببینه، درسته؟ حالت SSR. مایکروسافت برای اینکه این مشکل رو حل بکنه تو حالت SSR اومده قابلیتی گذاشته به نام استریمینگ. الان من توی این پیجم میام قابلیت استریمینگ رو فعال میکنم، اتریبیوت یا میزنم استریم ریدینگ. کار استریمینگ چیه؟ از اسمش مشخصه، میاد پیج ما رو مثل حالت استریم فعال میکنه، یعنی به صورت قطره چکانی هی و هر موقع داده سمت کلاینت تغییر کرد به سرور میفرسته. دقت کنید تو حالت SSR هستیم و کلاینتمون فقط داره HTML مطلق میبینه و نه جاوا اسکریپت و نه چیز دیگه. نگاه بکنید این حالت استریمینگه. ببینید خب این ولیدیتش رو من ندادم، جا این ولیدیتش هم بزنم. await invoke state has change. ببینید حالت استریم داره میشه، میبینید یعنی کاربر داره نتیجه رو میبینه از سمت کلاینت، انگار سایت لود نشده و منتظر فایل بیاد و سرور حالت استریمینگ داره فایل و نتیجه رو بهش نشون میده. این از مشکل اول SSR که با استریمینگ حل شد.
مورد دیگه ای که تو حالت SSR حل کرده دسترسی مستقیم به HTTP کانتکست است. اگه خاطرتون باشه تو ویدیوهای قبلی گفتم تو بلیزورهای قبلی ما نمیتونستیم مستقیم به HTTP کانتکست دسترسی داشته باشیم به خاطر اون نوع رابطه سیگنال آری که وجود داشت که از طریق وب سوکت بود. ولی تو SSR ما 100% به HTTP کانتکست دسترسی داریم. اینجا نگاه بکنید، من الان میخوام HTTP کانتکست رو بگیرم و مثلا تو هیدرش یه هیدر جدید بذارم. 100% دسترسی داریم. کافیه یه پروپرتی درست بکنید از اون HTTP کانتکست، اسمش هم هر چی میذارید HTTP. اینو فقط باید از نوع کسکیدینگ پارامتر بذارید، یعنی تو بک اند خود بلیزور خود مایکروسافت اومده به صورت کسکیدینگ HTTP رو گذاشته توی انجینش تو حالت SSR. دقت بکنید بلیزور وب سرور رو فعلا فراموش میکنید. من الان تو حالت جدید رندرینگ SSR هستم یا سرور ساید رندرینگ. الان من یک متدی می نویسم توی اینو من پاک میکنم، این بذار باشه. اینو من پاک میکنم توی آنینشالایز اسینک هم میگم که بذار اینجا بزنم آنینشالایز اسینک. اینجا میگم که میخوام یه هیدر جدید به HTTP هم اضافه بکنم. خیلی راحت میشه HTTP http.respond.header.add یه هیدر میذارم به اسم کانالم کد ایزی ms، مقدارش هم میذارم اسمم عباس حسن زاده. بریم ببینیم. خب میریم تو هیدرها، توی نتورک یه بار من رفرش میکنم. این پیج لوکال هم که داکیومنت هم درسته. ببینید اینجا هیدرشو گذاشت، این تبه، این رسپاند هیدر کد ایزی ms، مقدارش هم عباس حسن زاده. فوق العاده است، درسته. نکته بعدی که وجود داره تو حالت SSR، اون اینتراکتیوی که ما توی بلیدور سرور یا وب اسمبلیمون داشتیم رو دیگه اینجا نداریم. یعنی چی؟ یعنی من اگر اینجا برای مثال من یک دکمه بذارم مثلا باتن مثلا آن اوکی، اینجا بگم که آن کلیک کن، مثلا متد آن اوکی هم رو صدا کن آن اوکی. این الان توی حالت SSR جدید بلیزور دیگه کار نمیکنه. چرا؟ چون کلاینتمون دیگه داره یک HTML ساده میگیره و هیچ اینتراکتیوی یا جاوا اسکریپتی نیست که بتونه اینو کنترل کنه. شما 10 بارم اینو بزنی، من اینجا اگه بریک پوینت هم بذارم توی آن اوکی دیگه، درسته، من اینجا 10 بارم شما اینو بزنی هیچ اتفاقی نمیاد چون اینتراکتیو از بین رفته. پس توی SSR ما چطور میتونیم با کاربر ارتباط برقرار کنیم؟ راهش استفاده از همون فرم سنتی یا ادیت فرممون هست. منتها ادیت فرم اینجا یه سری نکته داره، یه سری ارتقاها یافته، یه سری تغییرات یافته که اونا رو میخوایم الان اینجا بگیم. اولین نکته اینه که شما باید یه مدل درست بکنید برای فرمتون و این مدل باید حتما به صورت پروپرتی باشه. یعنی چی؟ الان من یک کلاس درست میکنم به اسم public class مثلا my form model class، یه دونه نیم میذارم string نیم. اوکی، این کلاس هم یه دونه ازش چیز میکنم، حتما باید به صورت پروپرتی باشه که my form model به نام my form model، یه دونه نیو میکنم ازش که نال نباشه. حالا میخوام edit فرم رو بسازم. توی SSR edit فرم رو باید به این شکل بسازید. میشه edit فرم، اینپوتمون که اوکی، اینپوت تکست، این باتن هم میارم اینجا. اینجا باید مدلتون رو بگید تا اینجاش اوکی. my form model، حتما باید به فرمتون یک نام بدید. بهتون میگم چرا، چون توی این پیج ممکنه چند تا فرم داشته باشید دیگه، درسته. حتما باید یه نامی بدید که اونور بگید به کدوم مدل رو کدوم فرم به کدوم مدل بایند شده، چون ممکنه از یه مدل 10 تا فرم درست بکنید، هر کدوم باید بگید که چی به چی بایند بشه. یه دونه نام میذارم مثلا فرم my form name تا اینجا اوکی. بعدش اینجا میگم که بایند کن، بایند ولیو کن به my form model dot name. بعدش هم که آن اوکی میشه. اینم تایپش رو باید بذاریم سابمیت دیگه، تایپش رو میذاریم سابمیت. اینم
آن سابمیتش رو میذاریم آن اوکی. من الان اینجا همه چی اوکی. دقت کنید تو حالت SSR هستیم. من 1000 بار دارم میگم که با بلیزر سرور اشتباه نگیرید. چقدر کنده. به نام عباس اوکی. ببینیم آیا این نیم پر شد. ببینید پر نشده، نیممون ناله. چرا؟ چون توی ادیت فرم نسخه 8 بلیزر شما حتما باید اینجا یه اتریبیوتی بزنید به نام supply parameter from form و توش فرم نیمتون رو بگید که این مدل برای کدوم فرمه. میشه فرم نیم به نام چی بود؟ my form name. من برم درست زدم. الان دوباره میزنم عباس آن اوکی. الان عباس پر شد. پس این اتریبیوت فراموش نشه، فرم نیم فراموش نشه. مطالعات SSR پس ایدئال ترین حالت برای گرفتن داده یا اینتراکتیو با یوزر از استفاده از ادیت فرم. نکته دیگه که تو ادیت فرم وجود داره اینه که رفتار ادیت فرم در حالت SSR دقیقا مثل رفتار فرم های سنتیه. یعنی چی؟ یعنی الان من اینجا اگه دوباره رانش بکنم، من اینجا F12 رو میزنم، نتورک رو میزنم و میزنم همه چیز رو به من نشون بده. الان هر چیز اینجا میزنم و اوکی میکنم. ببینید چه اتفاقی میفته. یه دونه عملیات پست انجام میده و منتظر جواب سرور میشه و دوباره همه سایت ببینید اینجا داره لود میشه. اینجا رو نگاه کنید. یه دونه عملیات پست داره انجام میشه. اون دیتایی که وارد شده داره سمت سرور ارسال میشه و سرور دوباره یه جواب میده و کل سایت رو دوباره داره لود میکنه. برای اینکه این مشکلم تو بحث ادیت فرم توی بلیزر 8 از بین ببریم، خود مایکروسافت یک تگی اینجا برای ما گذاشته به نام enhance که باید ترو بشه. وقتی شما اینو ترو بکنید اون عملیات پست توسط جاوا اسکریپت انجام میشه و نتیجه هم به وسیله جاوا اسکریپت برگشت داده میشه. در اصل بهی نمیشه این عملیات فرممون. الان دوباره من F12 رو که بزنم اینجا ببینید من اینجا دوباره یه چیزی میزنم و اوکی میکنم. ببینید چه اتفاقی میفته. دیگه این عملیات فچ انجام شد. ببینید یه جاوا اسکریپت اومد، یه عملیات فچ انجام شد توسط یه ایجنت با جاوا اسکریپتی و تمام. دیگه یه ساعت صبر نکرد که تا اون عملیات بره و کل سایت برگرده. دو تا رو برای فعال کردنش، یکی این enhance تروه یا یه تگی شما باید بزنید data dash enhance. اینم که بزنی همون کار انجام میشه. مورد دیگه که اضافه شده تو بلیزر 8 و حالت SSR گرفتن کوئری از URL هست. برای مثال شما توی این پیج ایندکستون میخوای یه سری داده وارد بکنید توی پیجتون. اینجا یه قابلیتی گذاشته شده که شما میتونید از کوئری استرینگ هایی که سمت بالا سمت URL میاد استفاده بکنید. چطور؟ به این شکل شما مثلا میتونید بزنید property string مثلا ID، مثلا یه ID از یه جایی میخواید وارد این پیج بکنید. اینجا یه اتریبیوتی داره به نام supply parameter from query و بعدش داخلش باید نیمش رو بهش بدید. میگم نیمش مثلا ID book مثلا. اوکی. الان اینجا رو من توی متد override on parameter set رو یه بریک پوینت میذارم تا ببینیم که این آیدی چی میشه. آیدی بوک. اوکی. من این رام میکنم. خب فعلا این که بار اول صفره چی. خب اینجا میتونید به این شکل پارامتر بدید. میشه آیدی بوک مساوی است با مثلا کد ایزی ام اس. البته این چیزا نهاد بذاریم. میشه کد ایزی ام اس. اینو که بزنیم هم پارامتر ست اومد. اوکی. الان ببینید داخل آیدی کد ایزی ام اس اضافه شده. یعنی توی پیجتون میتونید از حالت از کوئری های اون بالا استفاده بکنید. این باز میگم تو حالت SSR هست. مورد دیگه ای که اضافه شده اون حالت اینتراکتیو است. الان ما میخوایم حالت اینتراکتیو سروریمون رو اضافه بکنیم. یعنی میخوایم یه دونه پیج، مثلا یه پیج دیگه اینجا من درست میکنم به نام مثلا
پیج سرور اینتراکتیو. من میخوام این پیجم حالت SSR نباشه، همون حالت قدیم بلیزر سرورمون باشه. اوکی، کد بیهایندش هم میذارم. خب برای اینکه شما حالت اینتراکتیو سرور یا وب سرور قدیمی رو توی بلیزر اضافه بکنید، یه کار باید بکنید. باید برید توی پروگرام. ما 2 تا سرویس اصلی داریم توی بلیزرمون، توی بلیزر 8 مون. یه دونه add razor component، یه دونه map razor component. اوکی، این میدل ویرشه، این سرورشه. اینجا باید بزنید .add interactive server component، توی میدل ویرش هم باید بزنید add interactive server render mode. الان ما سرور مود رو فعال کردیم ولی هنوز نگفتیم تو چه کامپوننتی این بحث فعال باشه. الان من میرم توی پیج سرورم، یه آدرس اینجا بهش میدم، مثلا آدرس پیجمو میذارم سرور اینتراکتیو، این اسم آدرسمه. اوکی، یه کد بیهایندم براش دارم میذارم به اسم async task on start. قراره هر موقع روی این کلیک کردم بیاد یه حالت اینتراکتیو مثل بلیزر قدیم برای ما انجام بده. میشه for یه دونه کانتر میذاریم اینجا، یه دونه کانتر میذاریم int کانتر مساوی است با 0، میشه کانتر پلاس پلاس await invoke state has change. هر موقع چیز کرد یه بار state has کی شروع میشه؟ وقتی کاربر اون دکمه کلیک بکنه. یه دونه دکمه من اینجا میذارم باتن به اسم start، بعدش میگم که آن کلیک کن، استارت رو کلیک میکنه و بعدش کانتر رو میخوام اینجا نشون بدم. یه دونه h1 میذارم کانتر ادساین کانتر. این بلیزر سرور هنوز ما حالت سروریشو فعال نکردیم. چطور اینو فعال بکنیم؟ شما توی همه کامپوننت های بلیزر 8 به بعد، از این به بعد یه چیزی رو میبینید به اسم رندر مود. این رندر مود رو که بزنید، وقتی یه اینتراکتیو بزنید ببینید حالتهای مختلف میاره. اینتراکتیو اوتو، اینتراکتیو سرور، اینتراکتیو وب اسمبلی. من زدم اینتراکتیو سرور، الان میخوایم کار کنیم دیگه. اونور فعالش کردم توی پروگرام، الان میخوام توی این کامپوننتم فعالش بکنم، فقط توی این کامپوننتم، نه کامپوننت های دیگه. الان میزنیم اینو، من یه اسمی هم زدم طولانی. من اینجا F12 رو میزنم که شما ببینید، میزنم که فقط وب سوکت رو نشون بده. یک بار رفرش میکنم. خب این دوتا کانکشن رو میاره که گفتم برای انهانس نویگیشن و فرم و این چیزامونه که کاری باهاش نداریم. هنوز اون کانکشن سیگنال آنه برقرار نشده. الان من میام توی اون آدرس جدیدی که ساختم، اینجا رو نگاه بکنید. بلیزر الان فعال شد. الان اون سرویس اینتراکتیوی که قبلا توی بلیزر داشتیم الان توی پیجمون فعاله و الان این دکمه استارتمون کار میکنه. ببینید یه ضرب اومد تا 10. چرا؟ چون دیلی نذاشتیم. یه دیلی میذاریم اینجا، اینو چیز میکنه await invoke نه task delay 1000 میکنیم 5 زیاد وقتمون رو نگیره. ما پس فقط توی این پیج اومدیم حالت اینتراکتیو رو فعال کردیم. یه نکته هم وجود داره که باید بهتون بگم. خب اینجا میریم F12 نتورک، میریم توی آدرس. ببینید الان بلیزر فعال شد. این بلیزر ما اوکی، این بلیزر فعال شد و حالت پندینگ، منتظر کاربری که بیاد یه اشاره‌ای بکنه که به قول معروف کارو انجام بده. من اینو استارت میذارم که اینجا خیلی ساده اون اینتراکتیو بلیزر معروفمون اجرا شد. نکتهش اینجاست، شما دقت بکنید به این بلیزر اینجا، دقت بکنید. اوکی، این بلیزر اینجا نگاه بکنید حالت پندینگ دیگه، درسته؟ من الان میام توی هومم. من اومدم توی هوم. وقتی که اومدم توی هوم ببینید دیگه این کانکشن رو میبنده. این بلیزری که اینجا کانکت بود و دیگه بس. ببینید تایمش شد 35 ثانیه باز بود. وقتی اینجا تایم میزنه پندینگ نیست یعنی بسته شده. این بلیزر دیگه بسته شد، تموم شد، دیگه بسته شد.
اگر دوباره برم تو پیج، دوباره یه دونه کانکشن دیگه برام میزنه. ببین دوباره یه بلیزر دیگه برام زد و حالت پنی داره. این نکته اول. ما اومدیم الان حالت اینتراکتیو رو فعال کردیم. توی تمام کامپوننت ها این رندر مود رو شما میبینید، نه فقط توی پیج ها. یه وقت یه پیج معمولی داری حالت SSR، ولی یه کامپوننت کوچیکش رو میخوای فعال کنی، حالا یه کاری انجام میده اون کامپوننت. اگر بخوای تو تمام کامپوننت ها و زیر کامپوننت ها حالت اینتراکتیو سرور رو فعال بکنی، کافیه تو پدر اینو فعال بکنی. تو تمام زیر مجموعه این کار انجام میشه. مثلا من الان میخوام تو کل پروژه‌ام و تو کل کامپوننت های این پروژه‌ام حالت اینتراکتیو سرور رو فعال بکنم. باید چه کار بکنم؟ باید بگیرم دنبال کامپوننت پدرم. کامپوننت پدرم طبیعتا این اپ هست، درسته؟ خود اپ رو نمیتونم، چون یه حالت خاصی داره، چون حالت HTML و این چیزا داره. ولی اینجا توی روت خودش یه کامپوننت دیگه، درسته؟ اینجا کافیه بزنید رندر مود، ببینید اینجا اینتراکتیو رو دوباره داره، اینتراکتیو سرور. اینجا رو تمام کامپوننت هایی که از طریق این روته داره آدرس دی میشه، یعنی عملا 100% کامپوننت ها و پیجامون به حالت اینتراکتیو سرور رام میشه، که اصلا جالب نیست. کل قدرت بلیزر رو حالت جدیدش یعنی SSR رندرینگ یا سرور ساید رندرینگ هست. این حواستون باشه. حالا میخوایم حالت وب اسمبلی رو فعال بکنیم. یک نکته توی وب اسمبلی داره، شما هر کامپوننتی رو میتونید به حالت وب اسمبلی هم فعالش بکنید، ولی یه چیز امنیتی مایکروسافت توش گذاشته که یه وقت برنامه‌نویس اشتباها نره یه کامپوننت مهمی و وب اسمبلیش رو فعال بکنه، کل کداش بره سمت کاربر بیچاره بشه. مایکروسافت میگه چی؟ میگه شما اوکی هر کامپوننتی رو میخوای وب اسمبلی بکنی، یک پروژه وب اسمبلی بذار و اون کامپوننت تو اون پروژه وب اسمبلیه بذار و لینکش رو به من بده که من بذارم. یعنی اینجوری از طرف برنامه‌نویس مطمئن میشه که برنامه‌نویس مطمئناً میخواد اینو به حالت وب اسمبلی اجرا بکنه. مثلا من میخوام یه کامپوننت اینجا درست بکنم، توی کامپوننت ها میذارم مثلا به نام my page web assembly. اوکی ریزوره. من میخوام اینو به صورت وب اسمبلی اجرا بکنم، نه وب سروری یا SSRی. باید چیکار بکنم؟ اولین کاری که باید بکنم اینه که برم توی پروگرام دوباره فعالش بکنم. منتها یه نوگت پکیج رو باید شما قبلش نصب بکنید، مثل اینجا که چجوری ما سرور فایل کردیم وب اسمبلی هم همینجوری فعال میشه. باید یه نوگت پکیج رو اول نصب بکنید. میاد توی منیج نوگت پکیج، توی اینجا سرچ میکنید بلیزر وب اسمبلی اگه درست نوشته باشم، بلیزر وب اسمبلی سرور. اینو باید نصب بکنید. چی شد؟ مایکروسافت ASP.NET Core Component Web Assembly سرور. اینو وقتی نصب بکنید، قابلیت پشتیبانی از کامپوننت های وب اسمبلی به پروژه وب سرور شما هم اضافه میشه. وقتی که نصب کردید دیگه اینجا میتونید بزنید در ادامش، یعنی همزمان داریم جفتشو با هم فعال میکنیم. میشه دات add interactive web assembly. توی میدلورش هم به همین شکل dot add interactive web assembly server. اوکی. ولی من اینو نمیتونم وب اسمبلی کنم، چون توی پروژه سروری من باید یه پروژه وب اسمبلی درست بکنم. پس میام اینجا توی add new project Blazor Web Assembly Standalone App next میکنیم. اینجا اسمشو میذاریم Blazor وزم. کانفیگور HTTPS نمیخواد، دات 8 حتما باید باشه دیگه که پشتیبانی بکنه و میریم داخلش. من اینو یک بار ران میکنم ببینیم آیا سالم هست یا نه دیگه. قطعا الان وب اسمبلیمو دارم لود میکنم و این پروژه وب اسمبلی من. حالا من میخوام این کامپوننت مای پیج وب اسمبلیم که توی پروژه اصلی من رو حالت وب اسمبلی لود کنم دیگه، درسته؟ پس اولین کاری که میکنم اینه که اینو منتقل میکنم به پروژه وب اسمبلی. اوکی الان اومد اینجا، از اینجا برداشتمش گذاشتمش اینجا. دومین کاری که میکنم باید رفرنس این پروژه وب اسمبلی من خب قاعدتا بدم دیگه به این پروژه تا بتونیم
بهش رفرنس بده. میام اینجا تیک اینم میزنم. بعد از اینکه رفرنسش رو دادیم حالا میریم توی فایل پروگرام که ما تنظیمات اینتراکتیو وب اسمبلی رو انجام دادیم. بعد از اینکه اینتراکتیو وب اسمبلی رو فعال کردیم یه چیزی داره به نام add additional assembly. اینجا باید لینک یکی از کامپوننت های این پروژه رو بهش بدیم. مثلا خود مایکروسافت اومده کامپوننت این ایمپورت رو داده، اینو که داده دیگه همه کامپوننت ها اینجا فعال شده. ما هم میتونیم اینو بدیم، میتونیم همین کامپوننت خودمون رو بدیم، فرقی نمیکنه و فقط هم یک بار این کار انجام میشه. یعنی یک رفرنس اون پروژه رو بدید دیگه همه رو خودش پشتیبانی میکنه. پس میشه type of، اینجا میشه dot component dot my page web assembly. ما الان تایپش رو گرفتیم ولی این میگه اسمبلی شو برام بده، پس میشه dot assembly. الان ما این پروژه رو فعال کردیم که به عنوان یک هاست وب اسمبلی برای پروژه اصلیمون باشه. اوکی. خب حالا میتونیم توی این کامپوننتمون اینجا بگیم که رندر مودش رو بکن اینتراکتیو رندر مود. اینتراکتیو رو اینجا نمیاره. چرا نمیاره؟ چون توی ایمپورتمون باید یه چیزی رو ایمپورت کنیم تا اونور بیاره. من تقلبی از پروژه بالاییه میکنم، اینجا ایمپورتش رو اینجا میزنم، الان اینور میاره اینتراکتیو وب اسمبلی. اوکی، اسمش هم گذاشتم وزن. الان من پروژه اصلیمو ران میکنم، پروژه اصلی نه پروژه بلیزرم. اوکی، و میخوام برم تو این آدرس. اینجا رو نگاه بکنید بچه، اینجا یه اروری برام میاد چون من رفرنس دادم به اون پروژه و اونو لینک کردم به ادیشنال اسمبلی زدم دیگه. درسته؟ در اصل این دوتا پروژه با هم ادغام شده، یه پروژه شده. اینجا میگه من دو تا اندپوینت از نوع روت دارم یا ایندکس هم دارم. چرا؟ یه دونه روتم برای وب اسمبلیمه، یه دونه روتم برای پروژه اصلیمه. پس در نتیجه توی وب اسمبلی توی پیج هومش رو من باید پاک بکنم چون من هوم وب اسمبلی اصلا من نمیخوام دیگه. این فقط به عنوان یه هاستی برای وب اسمبلی من داره استفاده میشه. خب من الان F12 رو میزنم این نتورک، میگم که بیا این سری فایل های وزم رو به من نشون بده، یعنی فایل های وب اسمبلی رو. اوکی، این صفحه رو رفرش میکنم. خب طبیعتا چون حالت SSR یا اینتراکتیو هستش اینجا هیچ وزنی برای من نمیاره. میبینید الان اومد. حالا میخوام برم تو پیج وب اسمبلی به نام وزن. ببینید این پیج باز شد. میایم اینجا نتورک رفرش. ببینید اینجا تمام فایل های وب اسمبلی داره میگه. ببینید هر چی که نرم افزار ما نیاز داره برای اجرا شدن همه رو داره میبره سمت کلاینت. الان سمت کلاینت و براوزر منه. حالا برمیگردم تو سایت اصلی خودم، پیج هومم، این برگشتم، این اومد. حالا میخوام برم توی سایت اینتراکتیوم آدرسش چی بود؟ اینتراکتیو سرور. میبینید الان بلیزر کانکشنش برقرار شد. حالا دوباره میخوام برم تو سایت وزن میدونم. خب طبیعتا الان چیزی دانلود نمیکنه چون یک بار دانلود میشه. الان تو اپلیکیشن بریم هست. کلا هدف اینه ببینید ادغام شد هم سه تا حالت SSR اینتراکتیو و وب اسمبلی با هم ادغام شد. اما بریم رو حالت چهارم که حالت در واقع اتو هست. اتو چیه؟ اتو در اصل همون وب اسمبلیه ولی برای بار اول یک ارتباط سروری هم با کاربر میزنه که کاربر اون خلأ دانلود فایل رو حس نکنه. چون ممکنه گاهی وقتا فایل سنگین باشه یا 50 مگ 100 مگ بخواد کاربر فایل دانلود بکنه تو حالت وب اسمبلی. توی اتو اول میاد یه حالت سروری با کاربر میزنه و سریع سایت رو بهش نشون میده و با کاربر اینتراکتیو ایجاد میکنه. کاربر همونطور که داره کار میکنه با سیستم توی بک‌گراند فایل‌ها سمت کاربر لود میشه و بار دوم که کاربر این صفحه رو باز بکنه دیگه اون ارتباط سیگنال برقرار نمیشه و فقط از ارتباط لوکال و وب اسمبلی استفاده میکنه. میریم که تستش بکنیم. اول اینکه چون حالت وب اسمبلی داره پس توی پروژه وب اسمبلی باید بذارم. من اینجا یه دونه کامپوننت میذارم به اسم auto page dot razor. آدرسش هم میذارم
پیج به اسم اوتو، اینتراکتیوش رو میذارم رندر مود، اینتراکتیو وب اسمت اینتراکتیو اوتو. اوکی، یک بار رانش میکنیم. گفتم یک بار رفرنس رو بدید. الان من رفرنس اینو توی پروگرام دادم دیگه، اینم کار میکنه دیگه. فقط مهم اینه که اون رفرنس یک بار داده بشه دیگه. الان من اینجا این رفرنس رو دادم، هیچ اهمیتی نداره رفرنس دیگه، نباید اون اضافه بکنید. همین یک بار رفرنس از پروژه رو بدید دیگه، نیازی هیچ رفرنسی بدید. خب من F12 رو میزنم، میرم توی نتورک، اینجا میگم هم وب سوکت هم وزم رو به من نشون بده، یعنی هم ارتباط سیگنال آرم اونجا نشون میده، هم وب اسمبلی. حالا میرم تو پیج اوتو. این پیج اوتو من، اینجا رو نگاه بکنید، ببینید هم اینجا من وب سوکت دارم، بلیزور یه ارتباط وب سوکت زده و هم فایل های وب اسمبلی لود شده. میبینید هر دوتاش با هم. اوکی، الان هر دوتاشو دارم. یک بار دیگه من صفحه رو رفرش میکنم، الان فایلام لود شده. یک بار دیگه که صفحه رو در واقع توی دارم دیگه، وب اسمبلی خب دانلود نمیشه دیگه. چرا؟ چون دانلود شده، 27 اینجا دانلود شده. ولی دیگه وب سوکت هم دیگه شما بلیزر اینجا نمیبینید، میبینید همون دوتا دیفالت خودشه. 10 بار دیگه هم چیز بکنم دیگه بلیزر نمیبینید، یعنی حالت اوتو به این شکل. امیدوارم که ویدیو کاملی رو ضبط کرده باشم. بلیزر 8 انصافاً یک فریمورک بی‌رقیبه با این قابلیت هایی که گذاشته. امیدوارم که درست بیان کرده باشم. اگر جایی مبهم بود بگید که ویدیو جدا براش بسازم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خسته نباشید تا ویدیو بعد.